کار میکنی؟ مگه دیوونه شدی؟ بندازش. داری چی کار میکنی؟ آیسان سب کن آیسان. میخوای چی کار کنی؟ لطفاً. بعد طوفانی که تو زندگی من انداختی حالا انقدر آرامش داری. میدونی چه دلم میخواد بهت بگم شروین؟ دلم میخواد هیکلتو به آتیش بکشم. اگه با آتیش زدن هیکل من به عشقت میرسی خب بزن. من هرگز. میخوای بمیرم؟ باشه بکش من. برای چی تو رو بکشم؟ خودمو خلاص میکنم. اگه بلایی سر خودت بیاری یه جنازه نه 2 تا جنازه از اینجا بیرون میره. تو وصیتم هم مینویسم که قبر من بغل قبر تو باشه. की गली में मर जाना इश्क है पल में बना दे जो दीवाना इश्क है. شروینم که اومد با حرفاش خیالت راحت شو؟ چه دستوری برای ما داریم؟ بفرمایید. ما اینجا بمونیم بازم روی شما حساب کنیم یا بریم خونمون؟ ببین نصیر، من خودمم خیلی ناراحتم. مگه نشنیدین بهش چی گفتم؟ بهش گفتم که از این خونه و ارث محرومش میکنم. هم دیدیم، هم تک تک کلمات شروین رو گوش دادیم. خواهر اون با دختری که دوست داشته ازدواج کرده. دیگه این حرفایی که میزنی چیه؟ بگو ببینم. وره تو خواهر منی. تو شرایط خواهرتو درک کنه. به آقا نصیر همه واقعیت رو بگو دیگه. آخه چی بگم خواهر؟ چی میتونم بگم؟ باور کن از قصه تپش قلب گرفتم. بابا خودت که همه چی رو میدونستی دیگه چرا مخفی کردی؟ وقتی وضعیت شروین رو میدونستی دیگه چرا از نیلو خواستگاری کردی؟ چرا ما رو ناراحت کردی؟ هر چقدر که تو و نصیر ناراحتین بیشتر از اون من ناراحتم. من که همیشه آرزون بوده این دوتا دخترها عروسای من بشن. عذر میخوام خواهر، ولی دیگه این آرزو رو به گور ببر. روشم یه سنگ بزرگ بذار، چون دیگه دخترای من عروسه این خونه نمیشن. نه شما عمو یه لحظه ببینید من چی میگم. بذارید ما ازدواج کنیم. من که اشتباهی نکردم. پسرم تناب پوسیده همه رو میکشه ته چاه. اینطوری بهت بگم که تقاص شروینو هممون باید پس بدیم. بابا عمو نه عمو یه لحظه صبر کنید ببینید چی میگم. بعد طوفانی که تو زندگی من انداختی حالا انقدر آرامش داری. میدونی چه دلم میخواد بهت بگم شروین؟ دلم میخواد هیکلتو به آتیش بکشم. اگه با آتیش زدن هیکل من به عشقت میرسی خب بزن. من هرگز جلوتو نمیگیرم. آخه تو لیاقتشو نداری. مال این حرفا نیستی. خیلی عالیه. عصبانیتت باعث شده بزرگتر و کوچیکتر یادت بره. آفرین. اگه من نتونم با نیروانا ازدواج کنم بعد میبینی. ازدواج نکردنت با نیروانا مشکل خودته، نه من.
به عنوان داداش کوچیک همیشه احترامتو داشتم، محبت کردم. بعد اینطوری دستمزدمو میدی؟ چرا؟ مگه چی کارت کردم؟ حواسم بهت نبوده؟ پشت تو خالی کردم، چی کار کردم؟ میخوای قربونیت بشم؟ امکان نداره. اصلا یه چیزی داداش، تو قربونی من شو. بیا بریم پیش مامان، بهش بگو با نیروانا ازدواج نمی کنی. اصلا بهش بگو یه دختر دیگر رو دوست داری ها؟ بعد این لجی که مامان کرده که دوتا خواهرها باید با هم بیان تو این خونه وگرنه همه چی خراب میشه، تموم میشه و قضیه حل میشه. فقط باید یه کاری کنی، تو قربونی من بشی. میدونی مشکل اینجاست، ما اکثرمون فقط میخوایم بقیه فدا بشن، ولی خودمون فدا نمیشیم. اینقدر ازم بدتون اومده که حتی نگاه هم نمی کنین؟ میدونم انتخاب منو قبول ندارین. تو این خونم که دیگه جایی برای من نیست. برای همین اومدم عکس بابامو ببرم. کاشکی الان زنده بود، اون وقت دیگه اینجوری نمیشد. اون حتما به انتخابم احترام میذاشت. هرچی میخوای ببری همین امروز ببر، چون دیگه در این خونه برای هیچ آدم گستاخی باز نمیشه. میخواستی زندگی کنم، آوردیم اینجا که زندگی کنم. چقدر کیف میده وقتی تو همین خونه میبینی که باختی. اینقدر اذیتت میکنم که بالاخره خودت به باختت اعتراف کنی. آدمی که الانشم ازت باخته رو واسه چی میخوای ببازونی؟
ولی اگه منتظری اعتراف کنم باشه، الان روبروت اعتراف میکنم. قلب من، روح من، غرور من، همشون جلوی تو باختن. شروین همچین غلطی کرده، بعد شما به جای اینکه بزنی تو دهنش راحت ولش کردین که بره. خب نگهش می‌داشتین. نمیذاشتم بره، پس چی کار میکردم؟ خب نگهش می‌داشتین. اصلا نمیخواست اینجا بمونه. فقط اومده بود تا رفتنشو به هممون خبر بده و بره. باشه، شروین رفت با آیسان هم عروسی کرد. حالا ما چی؟ میخوای در مورد ازدواج من و نیروانا چی به خاله و شوهر خاله بگی؟ بگو ببینم اصلا فکرشو کردی مامان؟ چه فکری میکردم؟ آقا نصیر اصلا حرف تو گوشش نمیره. فرح تو لفافه بهم گفت که حتی بهش گفته رابطشو با من قطع بکنه، ولی الان تو هم نمیخواد نگران چیزی باشی. من میدونم که چطوری فرح و راضیش بکنم. اون خودش با آقا نصیر حرف میزنه. قلق آقا نصیر دست فرحه. فقط عجله کن مامان. یه طوری نشه که خودم حسابشو برسم. درستش میکنم. شروین دیگه نشنوم کسی توی این خونه اسم خواهرت یا پسراشو اینجا بیاره، فهمیدی یا نه؟ آخه نصیر نه من یه حرف دوبار نمیزنم. دیگه هم نبینم بری خونشون یا به اونا بگی پاشن بیان اینجا خونه ما. اگه همچین کاری کنه اون وقت میدونم با تو دیگه نه رفتی است نه اومدی. همین. هرچی میخوای ببری همین امروز ببر، چون دیگه در این خونه برای هیچ آدم گستاخی باز نمیشه. غذا که نخوردی؟ بیا نمیخوام بخورم. بیا دیگه. نمیخوام غذا بخورم. چه گیری دادی تو اما؟ حالا میخوری یا بازم ادا در میاری؟ بازم گرمش کنم؟
داداش نمیخواد گرمش کنی، ولی میدونی چیه، تو بهترین برادر دنیایی. بیا. ممنون. واقعا جونم. اگه ماما ببینه چی میشه؟ نگو دیگه، بخور فقط. تو هم بخور. چطوره؟ عالیه. آروم باش. خیلی خوشمزه است. ممنون داداش. من که بهت گفته بودم. برم همه رو تو اتاقم بخورم. میتونی از گلو پایین نمیاد. بیا. هیچ وقت فکرشو نمی کردم که تو با همون همچین کاری بکنی و اینطوری آبرومونو ببری. واقعا دلم میسوزه برای ذوقی که اون روزا از تولدت داشتی. اینو از ته قلبم دارم میگم. اگه به دست برادرم بمیرم اشکال نداره، ولی بعد از مرگم چی به سر حامد میاد؟ مامانم چی میشه؟ نمیخوام بیشتر از این برای زندگیشون درد سرساز بشن. برای چی حامد به خاطر من بیفته زندان؟ من باید خودم بمیرم. چی کار میکنی؟ مگه دیوونه شدی؟ بندازش. داری چی کار میکنی؟ آیسان سب کن آیسان. میخوای چی کار کنی؟ لطفاً چی داری میگی؟ وایسا ببینم. میخوام دستم خلاص شد. ولم کن. میخوام ببینم. میخوای بکشی؟ منو بکش. میخوای خلاص بشی؟ منو بکش. ازت بدم میاد. ولم کن. اگه متنفری کل عمرت متنفر باش، ولی همچین کاری نکن. وایسا آیسان، وایسا. واسه چی میخوای بمیری؟ برای اینکه زندگی و زنده بودنمو جهنم کردی شوی. من همچین زندگی رو نمیخوام. این زندگی فقط خفته. تو به زور با هم عهد کردی مگه نه؟ فکر کردی خیلی قهرمانی؟ اشتباه خیلی بزرگی کردم که از مرگ نجاتت اگه از دادم. مرتنم انقدر خوشحال میشدی خب چرا نجاتم دادی؟ میذاشی بمیرم. منم از همین ناراحتم که چرا نذاشتم بمیری. تو که هرچی خواستی به زور به دست آوردی دیگه. من در اصل از دست خودم عصبانیم که عاشق یه آدمی مثل تو شده بودم. من از خودم متنفر شدم که چرا عاشق تو شده بودم. به خاطر تو الان از خودم بدم میاد. ببین من شرایط تو درک میکنم که پدر تو از دست دادی و همه خانواده تو رو مقصر میدونن. اصلا همچین چیزی رو نمیخواستم. من همه چی رو درست میکنم. فقط یکم بهم وقت بده. نه هیچ علاقه‌ای به حرفات دارم و نه باورت میکنم. میخوای بمیرم؟ باشه
بکش منو. برای چی تو رو بکشم؟ خودمو خلاص میکنم تا یه ذره به خاطر عشق تو تنبیه بشم. بعد از منم بشین یه عمر به این باختت زار بزن و زجر بکش. فکر کردی که وقتی بمیری برات زار بزنم؟ اگه بلایی سر خودت بیاری یه جنازه نه 2 تا جنازه از اینجا بیرون میره. تو وصیتم هم مینویسم که قبر من بغل قبر تو باشه. بمیری هم ازت جدا نمیشم. اگه با اذیت کردن من به آرامش میرسی، خب بازم اذیتم کن. آرامش تو برام مهمتره. प्रेम करत ना नैनों को दीजो, नैन जुड़त हैं रोए। प्रेम की ऐसी कठिन डगर है, अंत नहीं है कोई। दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, इश्क में वफा का पैमाना इश्क है। यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। درسته وصلتمون سر نگرفت، ولی خیلی از رفتن عمو ناراحتم. برای همین اومدم. کار خوبی کردی. البته یه مقدار استرس داشتم. به این فکر میکردم که نمیدونم از اومدن من خوشحال میشن یا نه. چرا همچین فکری کردی؟ تازه این ماییم که باید ازت خجالت بکشیم. بدون عقد، بدون عروسی، شب مراسم برگشتی خونه. ما خیلی شرمندتیم. راستش اصلا نمیدونستم چطور جرأت نداشتم بیام ازت شخصا عذرخواهی کنم. خوب شد که اومدی. واقعا خوب شد که اومدی. خواهش میکنم ما رو ببخش. داداش این چه کاریه؟ همچین کاری نکن، خجالت زدم میکنی. من فقط اومدم حال خاله رو بپرسم. تو که میدونی مادرم به خاطر عده نمیتونه ببیند. ما واقعا خیلی ازتون ممنونیم. اون روز بدون هیچ سر و صدایی شما برگشتین و رفتین خونتون. آخه چه نیازی به تشکره؟ فقط از این ناراحتم برنامه‌ای که من و داداش حامد چیدیم نصف کار موند و یکی دیگه بازی رو برد. حالا خبری هم شد یا نه؟ عارف لطفاً نمیخوام حرفی راجبش بزنم. خب درک میکنم. این اصلا غم کمی نیست، ولی بالاخره یه راهی هست دیگه. عارف این قضیه هیچ راهی نداره. اشکالی نداره، آیسان هم خونته، ولی شروین نباید همچین کاری میکرد. اونطوری که موقع فوت عمو خودتو کنترل کردی قابل تحسینه. آفرین بهت. اگه من جای تو بودم زندش نمیذاشتم. ولی خب معلومه به خاطر خواهرت اون باید... خواهر من نیست، دیگه هیچ نسبتی نداریم. اون برامون مرده. من عذر میخوام. آقا عارف بهتره همین ماجرا رو اینجا تمومش کنیم لطفاً.
حامد به سختی داره این موضوع فراموش میکنه، ولی باز یکی میاد و دوباره یادش میندازه. مگه از دستم اذیت شدین؟ واقعا عذر میخوام. اذیت یه کلمه کوچیکه. این ننگ داره ما رو نابود میکنه. من درکت میکنم. کجا میری؟ نمیخوام باهات توی یه اتاق باشم. واقعا نمیخوای با هم زندگی کنی؟ حتی یه لحظه هم نه. هر وقت بهت نگاه میکنم انگار قاتل پدرم رو میبینم. تو میخواستی زندگی کنم، آوردیم اینجا که زندگی کنم. چقدر کیف میده وقتی تو همین خونه میبینی که باختی. انقدر اذیتت میکنم که بالاخره خودت به باختت اعتراف کنی. آدمی که الانش هم ازت باخته رو واسه چی میخوای ببازونی؟ ولی اگه منتظری اعتراف کنم باشه، الان روبروت اعتراف میکنم. قلب من، روح من، غرور من، همشون جلوی تو باختن. به خیلی قشنگ حرف میزنی. همین حرفات بود که خامم کرد. اشتباه فکر کردی. نه من عوض شدم نه عشقم، ولی نوع احساسات تو قطعا عوض شدن. تو بخواب، من میرم رو کاناپه میخوابم. از اولم نباید میومدی اینجا. اصلا برای چی اومدی؟ به خودم اعتماد دارم، نیازی ندیدم نیام. نه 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 نه، درسته تو از خودت مطمئنی، منم که بهت اعتماد ندارم. برای همین بهتر زودتر از اینجا بری. برو. जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके, जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके। गम के झोंके थे जो सांसों की जगह चलते रहे, साथ रह के भी जलाती है जुदाई ऐसे, जैसे दीवाना कोई इश्क की आतिश में जले। बस में ना हो जो कर जाना इश्क है, बस में ना हो जो कर जाना इश्क है। जाके उधर से लौट आना इश्क है, यार की गली में
जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.